حاجی آقا، نوشته صادق هدایت، راوی قاسم قرداغی، تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف. بخش سوم، قسمت اول. پس از مراجعت از اصفهان، حاجی آقا مدت 1 ماه در خانه اتراق کرد و کمتر در هشتی خانه‌اش آفتابی می‌شد. بیشتر به ملاقات‌های مشکوک و یا دنبال سوداگری می‌رفت. از راه‌های پولدرار تازه‌ای که پیدا شده بود، حاجی اظهار خرسندی می‌کرد و می‌گفت: بر پدرشان لعنت که بی خود ما را از دموکراسی می‌ترسانند. اگر دموکراسی اینه که من همه عمر دموکرات بودم. اما روی هم رفته وضع و قیافه او تغییراتی کرده بود. صورت گرفته و جدی داشت و در چشمانش تشویش و اضطراب درونی خوانده می‌شد. دیگر از ته دل خنده سر نمی‌داد و ظاهراً عصبانی به نظر می‌آمد و با حرمش بدرفتاری بیشتری می‌کرد. یکی به علت تغییر ناگهانی اوضاع و فرار مرتب همکارانش به خارجه و تحولات جنگ بود که نمیتوانست نتیجه اش را پیش بینی کند و دیگری به مناسبت ناخوشی تازه‌ای بود که گریبانگیر حاجی شده بود. اغلب مردم متفرقه که به دیدن حاجی می آمدند مراد آنها را جواب می کرد، مگر اینکه موضوع معامله و یا امر مهمی در پیش بود. آن وقت حاجی به زحمت می آمد و سر جای معمولی خودش می نشست و پس از رتق و فتق امور دوباره به اندرون می رفت و بیشتر معاملات خود را به وسیله تلفن انجام می داد. ولکن اگر اشخاصی مانند حجت الشریعه می آمدند، آن وقت در اتاق اندرون با آنها خلوت می کرد. پس از یک رشته دوا و درمان خودمانی، حاجی بالاخره ناگزیر شد که به دکتر مراجعه کند و دکتر توضیح داد که این مرضی است به نام فیسور که با بواسیر و نواسیر فرق دارد. اگرچه بسیار دردناک است، اما معالجه آن بسیار سهل و ساده می باشد، به این معنی که عمل بی خطر و کوچکی لازم دارد. ولکن از آنجا که حاجی از عمل و حکیم فرنگی معاب و اتاق جراحی ترس مبهمی داشت، حرف دکتر را باور نکرد و پیوسته درد عجیبی می‌کشید، به طوری که صدای آه و ناله‌اش صحن خانه را پر کرده بود و مدام به زنهایش می‌پیچید و از آنها ایراد بنی اسرائیلی می‌گرفت. حلیمه خاتون که در خانه او دغمرگ شد، بعد از مرگش پیش حاجی عزیز شده بود و سرکوفت او را به سر زنهای دیگرش می‌زد. اما ناخوشی از فعالیت‌های حاجی چیزی نکاست، فقط دنبال هر جمله چند آخ و وای می‌افزود و صورتش را از شدت درد به هم می‌کشید. مخصوصاً بعد از پیش آمد شهریور، حاجی آقا طرفدار جدی دموکراسی و یکی از آزادیخواهان دو آتشه و مخالف دیکتاتوری رضاخانی شده بود. در سفارتخانه‌های متفقین و انجمن‌های فرهنگی آنها ارزاندام می‌کرد و در مجالس شبنشینی با فراق گشاد راه می‌افتاد و به سلامتی پیروزی متفقین مشروب می‌نوشید و دستگاه سابق را به رایگان زیر فحش و دشنام می‌گرفت. ببینید چه خرطوخری بود که وزارت معارف حق تألیف کتاب اخلاق را به من داد، اما یک بار از من نپرسید این کتابت کو؟ این دستگاه محکوم به زوال بود. از نیش زدن دریغ نداشت و با قیافه حق به جانب مکارش لبخند میزد و میگفت تو اون دوره مردم به جان و مال خودشان اطمینان نداشتند. املاک منو تو مازندران به 1 قران مصالحه کردند و مجبورم کردند قبالش را ببرم تقدیم خاک پای رضاخان بکنم. کسی جرأت نمی کرد که جیک بزنه. و یا می گفت من جلو خیلی از گندکاری ها رو گرفتم. من سیاست بازی می کردم. یک روز ملت می فهمه و مجسمه طلای منو به جای رضاخان سر گذرها می زاره.
گناهم این بود که رکگو بودم. چرا در تمام این مدت من هیچ کاره بودم و نمی توانستم داخل آنها بشم؟ برای اینکه وجدانم اجازه نمیداد. از شما چه پنهان به من پیشنهاد وزارت و وکالت هم کردند. چون من نمیخواستم نوکر خصوصی و دست نشانده بشم رد کردم. گفتم سنم اجازه نمیده. خب برای این بود که از ناخوردن نیفتم. تقیه جایزه، چه میشه کرد؟ از طرف دیگر به فعالیت‌های تجارتی حاجی افزوده شده بود. سجل مرده می‌خرید، کوبن تقلبی قند و شکر درست می‌کرد و زمین‌ها و محصول خودش را 100 برابر می‌فروخت. حتی هنوز با شهربانی رابطه داشت و از درآمد جواز عبور و مرور شب حکومت نظامی سهمی به عنوان باج سیبیل می‌گرفت. اما در عین حال برای فقرا دلسوزی می‌نمود و برای زنان باردار اعانه جمع می کرد. در اثر تزلزل اوضاع ابتدا حاجی به فکر فرار به آمریکا افتاد و مقداری از سرمایه‌اش را به آنجا انتقال داد. ولکن بعد که دید رفقایش هم از فرار چشم پوشیدند و تمام کارهای حساس را دوباره به دست گرفتند و فهمید که به هیچ وجه تغییری در اوضاع پیدا نشده و فقط لغت دموکراسی جانشین لغت دیکتاتوری شده است، از تصمیم خود منصرف شد. همکاران حاجی مطابق دستور به وسیله آخوندبازی و شیوع خرافات و پخش اسلحه میان ایالات و تولید جنگ حیدری و نعمتی و رجال بازی و هوچیگری در صدد چاره برآمد. حالا تمام هم آنها برای به دست آوردن اکثریت مجلس صرف میشد تا بتوانند نقشه اربابان خود را عملی کنند. اما صحبت از جماهیر شوروی که به میان می آمد مثل اینکه بچه مول ننه حاجی آقاست. آتش کینه‌اش زبانه می کشید و با خرموزیگری جبلی که داشت جعل اخبار و زهرپاشی می کرد و می گفت مصالح عالیه کشور اینطور اقتضا می کنه. گمان می کرد اگر قشون شاهنشاهی پل کرج را خراب کرده بود، قشون شوروی همانجا متوقف می شد و با تمام گذشتی که حاجی در خود سراغ داشت این خطای قشون ظفرنمون برایش پوزش ناپذیر بود. نزدیک انتخابات دوره 14 به فعالیت سیاسی و اقتصادی حاجی افزوده شد و غریب این که کسی که کباده ریاست وزرایی میکشید حال سودای وکالت به سرش زده بود. از صبح تا شام مشغول تبانی و دستور و ملاقات با روزنامه‌چی و کاسبکار و بازاری و آخوندهای قدیمی و آخوندهای نوظهور دموکراسی و گاوبندی شده بود. حتی صغر سن گرفته بود و با پشت هماندازی موفق شده بود از مجرای قانونی سنش را پایین بیاورد تا ممنوع الوکال نباشد و تکرار میکرد چه میشه کرد، مصالح کشور در خطره. از این رو دوباره مجالس هشتی دایر شد و با وجود درد و بیتابی ناخوشی تازه که تا اندازه حاجی آقا به آن خو گرفته بود، با کلاهپوستی بلندی شبیه خاخامهای یهودی در هشتی جلوس میکرد و مشغول رتق و فتق امور میشد. مرض حاجی آقا رو به شدت گذاشت و با وجود ترس از دوای فرنگی مجبور شد که برای تسکین درد انژکسیون بزند و بالاخره راضی شد که به بیمارستان برود و این عمل مختصر را روی او بکند. اما به قدری کار او زیاد شده بود که حتی روز قبل از عمل، بعد از آنکه وصیت‌نامه خود را به کمک حجة الشریعه نوشت و مهر و موم کرد و در گاو صندوق جزو سهام و اوراق بهادار گذاشت، صبح زود مراد زیر بغلش را گرفت و در حالی که یک سر بند شلوار از پشتش آویزان بود آمد و در هشتی سر جایش روی دوشکچه نشست. چون حاجی از مالندیشی که داشت همیشه قبلا بند شلوار را زیر جلزغه‌اش میگذاشت تا در صورت لزوم لباس پوشیدنش به سرعت انجام بگیرد. حاجی با رنگ پریده مایل به خاکستری به عصایش تکیه کرده بود و فاصله به فاصله عرق روی پیشانیش را خشک میکرد. حاجی تسبیح میانداخت و سرش را تکان میداد. اوی اوی وی وی. مراد جلوی او دست به سینه ایستاده بود.
قربان چیزی نیست، انشالله خوب میشه. این ناخوشی منو ترسان. امروز تو آینه که نگاه کردم خودمو نشناختم. آقا آدم آه و دمه، ناخوشی بد چیزیه، آدمو میترسونه. مراد چند وقته که همش به فکر آن دنیا میافتم و چه میدانم آدم پیر میشه بنیه‌اش تحلیل میره. اوه مراد، من نمیخوام به این زودی بمیرم. بچه هام یتیم و بیکس بشن. هنوز وجودم برای مملکت لازمه. ماشالله 4 ستون بدنتان درسته. نمیدانی چه دردی داره. اگر گناهام به اندازه یک برگ درخت بود دیگه آمرزیده شدم. هرچی فکر میکنم من هیچ کار بدی توی عمرم نکردم. نه عرق خور بودم نه قمارباز. خب اگر یک وقت شیطان زیر جلدم رفته برای تفریح بوده، برای اینکه میان سر و همسر بدقلقی نکرده باشم. پس چرا میگن خدا رحیمه و همه چیزو میبخشه؟ من همش کار مردم رو راه انداختم، هرچه از دستم برمی آمد کردم. پس چرا باید به این درد مبتلا بشم؟ اوف اوف. خب تو هم اگر هر بدی هر چیزی از ما دیدی حلالمان کن. آخ آخ. اختیار دارید حاج آقا، من گوشت و پوستم از شماست. وقتی که فکرش رو میکنم که فردا یکی از این دکترهای خدا نشناس رو پوش سفید پوشیده کار دستش گرفته منو روی تخت خوابوندن، موهای تنم سیخ میشه. مراد تو نمیتونی تصورش رو بکنی. مرحوم ابوی را همین دکترها کشتن. آه آخ. ایشالله خیره. نه آنجا دیگر شوخی نیست. کارد و گوشت که با هم سازش ندارن. آن وقت به من سوزن میزنن بیهوش میشم. خب کارد را میگذارن. آخ اوه اوه. نمیدانم فرصت آخ گفتن دارم یا نه. آن وقت بعد یهو چطور میشه؟ مثلا من دیگر با جسمم کاری ندارم، تنم آنجا بی‌حس و حرکت افتاده، من او رو نمیشناسم، اما روحم همه چیز رو میبینه میفهمه. اوف اوف. اما من همه یادگارام، همه زندگیم با همین جسمه. وقتی که جسمم را نشناسم دیگر چیزی برایم نمیمونه. چه چیزی میتونه برام ارزش داشته باشه؟ فقط حسرت. استغفر الله. نه نمیخوام بعد از خودم این همه زنای خوشگل، این همه غذاهای خوب را توی دنیا با حسرت تماشا بکنم. پس فایده این همه زحمت چی بود؟ میفهمی مراد؟ نه من نمیخوام بمیرم. آقا خدا نکنه، چرا نفوس بد میزنید؟ حاجی با دستمال 4 خانه بزرگی دماغش را گرفت. آخ وای، دیشب هیچ خوابم نبرد. دکتر که سوزنم زد و رفت، برای 2 دقیقه چشمم رو هم نرفت. راستی میدونی چی تو خواب دیدم؟ خدا بیامرزه، حلیمه خاتون توی خونه من خیلی زجر کشید. 3 مرتبه خواست بره امامزاده داوود، نظر و نیاز داشت، من اجازه ندادم. یادت میاد آن روز که پیرهن سمنقرنوش رو به تنش پاره کردم، یه جانماز ترمه داشت. آه وای، بیچاره شدم. خدا از سر تقصیر همه بنده هاش بگذره. این دفعه 3 که خوابش رو میبینم. انشالله که خیره.
خواب که دیگر دروغ نمیشه. خدا بیامرزدش، چه زن نازنینی بود. این همه صیغه عقدی که به سرش آوردم، این زن خم به ابروش نیامد، یک تو به من نگفت. همش تقصیر حجت الشریعه بود که منو وسوسه میکرد. انسان محل نسیانه. دلم میخواست تو هم یک نظر میدیدیش. توی یه باغ درندشت سبز بود. میدونی مراد، خوشگل مثل ماه شب 14 بود. منو که دید آمد دستم و ماچ کرد و گفت حاجی آقا خوش آمدی، صفا آوردی. من اگر در باز شد، جوان ترگل و برگل شیک پوشی با قیافه شاداب، گردن کلفت و چشمهای درشت و موهای سیاه براق، کلاه به دست وارد هشتی گردید و با حاجی آقا سلام کرد. حاجی بعد از سلام و تعارف او را پهلوی خودش دعوت کرد. همین که درست دقت کرد دید گل و بلبل پسر عموی محترم است، اما تغییر فاحشی در لباس و سر و وضع او دیده میشد، زیرا همین شخص که تا 1 سال پیش با یقه باز و موی شوریده و ریش نتراشیده و شلوار اتو نزده و گیوی چرک در اندرون حاجی آمد و شد میکرد، حالا به کلی عوض شده بود و به ریخت و اطوار آقا کوچک در آمده بود و روی هم رفته به او بی شباهت هم نبود. با کمال نزاکت آمد و پهلوی حاجی نشست. مراد رفت در دالان. یا الله آقای گل و ململه، پارسال دوست امسال آشنا، مدتیه که خدمتتان نمیرسیم. چنان تغییر ماهیت دادید که اول شما را به جا نیاوردیم، در آسمان میگشتیم، روی زمین شما را پیدا کردیم. آخ اوخ، بنده چندین بار شرفیاب شدم، متاسفانه تشریف نداشتید. آخ آخ، من ترسیدم کدورتی حاصل شده باشه. نزدیک 1 سال میشه که شما را ندیده بودم. محترم هم از شما هیچ خبری نداشت. تصور کردم خدایی نکرده نقاهتی عارض شده باشه. منو که ملاحظه میکنید. اوف، خدا بد نده. بله، کارم به مریض خونه کشید. چه میشه کرد؟ آخ آخ، خودت هم بهتر میدانید. این مرتیکه لور پاپتی، مقصودم مراده، حرف روزانش رو بلد نیست بزنه. ترسیدم چیزی گفته باشه، چون ترسیدم اندرون شکایت کرده بودن که دست و پلشان واز بوده. شما بیخبر وارد شدید. خودتا میدانید اینها امول و قدیمی هستند، عادت ندارند. اگرچه شما جای پسر خودم هستید، اما ممکنه پشت سر من گوشه‌ای کنایه‌ای زده باشند یا مراد چیزی گفته باشه و رنجش تولید بشه. هرگز. چه حرفی است؟ بنده قریب 1 ساله که زیر سایه آقازاده حضرت عالی آقا کوچک در دربار متصدی کارهای مکانیکی هستم. به قدری گرفتار بودم که نتوانستم پیش از اینها خدمت برسم و امروز به اولین فرصت. عجب، من هیچ نمیدانستم که شما از مکانیک هم سررشته دارید. در قسمت اتومبیل. به به، چه از این بهتر. شما هم آنجا مشغول هستید؟ هیچ نمیدانستم. به شما تبریک میگم. البته آتیه درخشانی خواهید داشت. اوف، من دیگر نمیخوام اسم آقا کوچیک رو به زبون بیارم. همین سلامت که باشه برام کافی است. دیروز بود یکی از طلبکاراش اومد در خونه من رسوایی بار آورد. من الان ناخوشم، رو به مرگم. فردا میرم مریض خونه. وظیفه من که نیست برم از اون دیدم بکنم. آخ، بنده خیلی متاسفم، اما به شما قول میدم که آقا کوچیک
روحش اطلاع نداره که حضرت عالی کسالت دارید، وگرنه به پابوستان می آمد. حالا کارش خیلی زیاده. یک سفر با پاسپورت سیاسی رفت به مصر و برگشت. میدانید خیلی طرف اطمینان مقامات عالیه شده. بنده هم بی اندازه گرفتارم. فقط 3 روز مرخصی گرفتم که به کارهایم رسیدگی بکنم. چون دلم برایتان بی نهایت تنگ شده بود، این بود که با اولین فرصت خدمتتان رسیدم. ضمناً استدعای کوچکی خدمتتان دارم اگر اجازه می‌فرمایید. حاجی آقا با قیافه جدی گوشهایش را تیز کرد. خواهش میکنم. گل و بلبل با خضوع و خشوع: بنده احتیاج مبرمی به 500 تومان برای مدت 2 ماه پیدا کردم. به یکی از رفقا رجوع کردم، متاسفانه به مسافرت رفته بود. خواستم از حضرت عالی خواهش بکنم اگر ممکن است. بنده تا عمر دارم ممنون خواهم شد. حاجی به فکر فرو رفت و گفت: اوه خدا به سر شاهده که اجالتاً آه در بساطم نیست و کمیتم سخت لنگه. فردا باید برم مریض خونه. خدا به سر شاهده که اجالتاً آه در بساطم نیست و کمیتم سخت لنگه. فردا باید برم مریض خونه و نمیدونم پول حکیم و دوا را از کجا تهیه کنم. اوه اگر تا پس فردا صبر کنید ممکنه. مانعی نداره. بله میان خودمان باشه. من الان خیلی محتاج پولم. افلاسنامه که نمیتونم بدم. راستش کسی از عمرش سند پا به مهر که نگرفته. من میترسم زیر عمل. خب کسی چه میدونه؟ عجل که بیکار ننشسته. باری خودم خیال داشتم از یک تاجر نوکیسه‌ای که از ولایات آمده اما پول به جانش بسته 1000 تومان قرض بگیرم که به زخم خودم بزنم. حالا که شما احتیاج دارید، اگر زنده ماندیم 1500 تومان از اون میگیرم، اما به یک شرط. خواهش میکنم بفرمایید. گفتم که تاجر بدگمان، دودل و گنده دماغه. جرأت نمیکنه بدون وثیقه قرض بده. بدشانسی اینجاست که من زمینگیر شدم، وگرنه کسانی هستن که حالا تا پس فردا کی زنده کی مرده. به هر حال اگر جان از دست عزرائیل در بردیم، چون این تاجر منو نمیشناسه، وگرنه خودتان بهتر میدانید که مردم پول و زن و بچهشان رو میارن به دست من میسپرن. اما حالا ممکنه پس فردا ساعت 10 که این تاجر پیش منه اتفاقا کسی نیاد که به من امانتی بسپره. فقط برای اطمینان اونه. سر ساعت 10 شما میاید دم در. مراد مقدار پول و جواهر که مال بچه یتیمه و پیش من امانت گذاشتن به شما میده. همین که از در وارد شدید جلوی اون این بسته رو به من میدید و بیون که پول را بشمارید میگی حاجی آقا تمام دارایی خودم رو پیش شما امانت میذارم. هر وقت از سفر برگشتم به پابوستان خواهم اومد. حالا میرم که بچه ها رو راه بندازم. من هرچه اصرار میکنم که بشمارید و یا منتظر رسید بشید، میگید لازم نیست. تنتان سلامت باشه. اگر شما این کار را با مهارت انجام بدید، من مطمئنم که معامله سر میگیره و همان روز عصر 500 تومان را بندگی خواهم کرد. اوه گل بلبل تا حدی حاجی را می شناخت. تعجب کرد که کار او تا این اندازه کساد شده است، اما چون خیال رد کردن پول را نداشت پیشنهاد حاجی را پذیرفت. در این وقت در باز شد. مرد دراز کوسه‌ای شبیه جغد با عرقچین و قبای سه‌چاک دراز همراه جوانی قوزی و ریشو تیپ بازاری وارد شدند و تعظیم کردند.
حاجی بعد از سلام و تعارف اول گل و بلبل را جواب کرد و گفت پس فردا ساعت 10 منتظرم. بعد رویش را کرد به مرد کوسه دراز و گفت آقای میخچیان بفرمایید اینجا. جای گل و بلبل را به او نشان داد. آقای زامسقی خواهش میکنم شما هم بفرمایید. اوه. گل بلبل تعظیمی کرد و خارج شد. میخچیان پهلوی حاجی نشست و با قیافه وحشت زده پرسید خدا بد نده حاجی آقا، رنگتان پریده. ای این ناخوشی بی کتاب، نمیدانم آکل است، آتیشکه یا چه کوفتی است. بدتر از همه خود دکترا نمیدانن که چیه، میخوان با سر کچل ما استاد بشن. خدا هیچ تنابنده خودش رو به این روز نندازه. من در عمرم به یاد ندارم که این طور درد کشیده باشم. پدرم در آمد مراد برو اون قوطی دوا رو از سر تاقچه با یک کم چیکه آب بیار. قلیانم یادت نره. مراد که جلوی در دالان ظاهر شده بود عقب گرد کرد. بعد حاجی رویش را کرد به میخچیان. آقا هیچ فایده نداره، فقط وقتی سوزن میزنم یک خورده بی‌حس میشم، کرخت میشم. بعد باز همان آش و همان کاسه. من یک عصا توی بازار کنار خندق سراغ دارم که دوایی میده مثل موم و ملهم. میدانم قنبرعلی را میگویید، دوای همهشان را استعمال کردم، هیچ کدام فایده ای نمیده. این یک مرض تازه در آمده است. فردا میرم مریض خونه عمل میکنم. دیگه جانم به لبم رسیده. هرچه باد آباد. خب دنیاست، اگر بدی خطایی از ما سر زده حلالمان کنید. اختیار دارید حاجی آقا. این حرفها چیه؟ خدا آن روز رو نیاره. در باز شد. آدم شکست شوریده‌ای با لباس فرسوده و کلاه پاره و چشمهای کنجکاو وارد شد. کلاهش را برداشت، سلام کرد. پیشانی تاس، موهای جوگندمی ژولیده و افسرده داشت. حاجی آقا سلام علیکم آقای منادی الحق، بفرمایید. به سکوی دیگر اشاره کرد. آقای میخچیان شما آقای منادی الحق از شعرای حساس و جوان معاصر را نمیشناسید؟ میخچیان تعارفی کرد، مثل اینکه میخواست از سر خود باز بکند. منادی الحق پس از اندکی تردید رفت و روی سکو نشست. میخچیان نگاهی دور هشتی انداخت و گفت من خیلی متاسفم، اگر مزاحم شدیم زحمت را کم بکنیم. نه برعکس، مشغول که باشم درد رو کمتر احساس میکنم. وانگهی برام فرق نمیکنه، من به ذات استراحت ندارم. به هر حالی که باشم درد هست. بعد هم وظیفه اجتماعی مقدسه. من تمام عمرم وظیفه شناس بودم، میخوام تا آخرین نفس هم وظیفه خودم رو انجام بدم. خب وضعیت بازار چطوره؟ بد نیست، اجناس رو به ترقیه. آسوده باشید، دیگر چیزی پایین نمیاد. من شنیدم از آمریکا بخچه بخچه نخ جوراب از ما میخرند. شما گمان میکنید که دیگر جوراب پایین بیاد؟ اما جوراب فلسطینی و آمریکایی وارد میشه به قیمت ارزان، چون جوراب اینجا گرانه، آنها هم گرانتر میفروشند. حاجی دستمال را از پهلویش برداشت، دماغ محکمی گرفت. اینها برای رقابت، میخوان اجناس بازار رو زمین بزنند. از شوروی هم جوراب وارد میکردند، اما یک کامیون دو کامیون کجا جواب مصرف مملکت را میده؟ 2 روز دیگر 50,000 لهستانی وارد میشن. من خبر موثق دارم، اینها نان و آب میخوان. میخچیان جوراب که سرجم معامله حساب نمیشه،
امروز حلقه لاستیک از همه بهتره. حاجی دستپاچه: اگر وسیله تازه‌ای پیدا شده. چشمک میزند: ما هستیم. یک چیز برایتان بگم بخندید. دیروز تو عدلیه بودم، برخوردم به آقای کوچکلو. یک کاغذ مهر و امضا شده به اسم خودش تصدیق از اداره متوفیات داشت. حاجی خواست بخندد اما نتوانست. در این صورت دفعه 8مه که آقای کوچکلو تصدیق مرگ خودش را گرفته. پس شما ایشان را میشناسید؟ اختیار دارید. من به ایشان ارادت دارم. آقا من کمتر کسی به این زرنگی و باهوشی در عمرم دیدم. هر دفعه که دوسیه قاچاق لاستیک به جای نازک میکشه و باید روش اقدام بکنن، میره پول مختصری مایه میذاره، اغلب با 100 تومن تصدیق مرگ خودش رو از اداره متوفیات میگیره. 100 تومن هم توی عدلیه تخص میکنه و دوسیه بسته میشه. پس تا حالا 8 دوسیه به اسم خودش تو عدلیه داره. اون وقت فردا باز زنده میشه، شروع به اقدام میکنه. تمام اسباب صورت مثل جغد میخچیان کشیده شد و با صدای بریده خنده ناتمامی کرد، در صورتی که زامسقی با قیافه جدی این موضوع را تلقی نمود. میخچیان تف حاجی را از روی صورتش پاک کرد و گفت: این که مزاحم شدیم راجع به 18 صندوق میخ بود که توسط تلفن نرخش را خدمتتان عرض کردم. اگر به همان مظنه مایل باشید کار را تمام بکنیم. آقای میخچیان بی لطفی میفرمایید، وضعیت منو که میبینید، اما خب چون قول داده بودم سر قولم میستم. به سر شما قسم تا حالا 10 تا مشتری را رد کردم. از آن ارادتی که خدمتتان داشتم نخواستم وعده خلافی کرده باشم. بعد هم 7 تا صندوق سولفات 2 سود موجود داریم. از همان 12 تا صندوق که با تلفن خبر دادید. اوه. زامسقی که آن طرف نشسته بود گفت: پریروز که با تلفن جواب منفی دادید، بنده آن 12 تا صندوق را به حساب خودم گذاشتم و میدانید که اگر به نرخ امروز بخواهم بفروشم 8 تا نفت داره. امروز سرای حاجی کاظم 6 صندوق سرم دیفتری کار کارخانه بایر آلمانی حراج میشه. یکی از آنها آب دیده اما باقیش سالمه. اگر مایل باشید معامله را برایتان تمام بکنم. حاجی با حالت عجز و انکسار گفت: آقای زامسقی خیلی نظر لطف و مرحمت دارید، اما میدانید که این پول مال بچه صغیره. نمیتونم مشغول الزمه مرده بشم، ولکن با آن مظنه که فرمودید به همان سنگ سیاهی که دورش طواف کردم مغمون میشم. به جان خودتان، من از آن ارادتی که به شخص جناب عالی دارم سعی میکنم که به نفع شما تمام بشه. دیروز مخصوصا با آقای بیات التجار صحبت کردم، ایشان موافقند. حاجی گفت: متشکرم. بعد رو کرد به میخچیان: 2 هفته پیش به اصرار شاطر حسین روبند شدم. اوه 2 صندوق نوره معامله کردم. چون پولش متعلق به مرحوم حلیم خاتون بود نمیخوام زیر دین مرده برم. البته که میخواستم بدانم ترقی کرده یا نه، آن هم در یک همچون موقعی که میگن مرض تیفوس آمده و مردم احتیاج به ازاله مو دارن. البته دولت باید اقدامات مجدانه بکنه. بنده با کمال افتخار تحقیق میکنم، خبرش را به شما میدم. مراد با قلیان و لیوان آب وارد شد. حاجی یک حب از توی شیشه درآورد و بلعید و صورتش را به هم کشید و شیشه دوا را به مراد پس داد. بعد قلیان را به میخچیان تعارف کرد. او هم گرفت، قلیان را چاق کرد و مشغول کشیدن شد. حاجی: آقای میخچیان، در باب 7 صندوق سلفات 2 سود
باید اول تقی را ببینم، بعد با تلفن خبر میدم. مظنه دلار چیه؟ اوه، دلار از دیروز تا حالا 5 شاهی و 2 تا پول تنزل کرده، اما موقتی است. به شما خریدش را توصیه می کنم، چون سربازهای خارجی تا حالا خوب دلار خرج می کردن، اما یکهو جلویش را گرفتن. من شنیدم حالا به آنها اسکناس اینجا را میدن، اما لیره اصلا هواش پسه. به شما توصیه نمی کنم، چون با این جنگ معلوم نیست که چی از آب در میاد. حاجی جابجا شد، سرش را تکان داد. اوه اوه اوی آی میخچیان، من از منابع موثق خبر دارم که پول ما لنگش به هواست. توی بانک ماستمالی میشه و به زور سینی روی خودشان را سرخ نگه میدارند. یکی نیست بره خزانه کشور رو وارسی بکنه، شرب الیهود میشه. همینطور بسته های اسکناسه که بی حساب و کتاب با هواپیما وارد میشه و پخش میکنند. عنقریب متفقین سماورشان را با اسکناس آتش میاندازند. برای ما چه فرقی میکنه؟ ما که اسکناس نگه نمیداریم. وانگهی زمان رضاشاه هم بیلان بانک 4 مرتبه عوض میشد. این قائد عظیم الشأن که همه هستی مملکت را بالا کشید، جواهرات سلطنتی را دزدید و عتیقه ها را با خودش برد، حالا یک مشت عکس رنگین خودش را توی دست مردم به یادگار گذاشته که به لعنت شیطان هم نمیارزه. یکی نبود ازش بپرسه مردی که پول مملکت رو کجا میبری؟ برای اینکه همه اونایی که موندن شریک دزد و رفیق غافلن. اما اقلن ظاهر را حفظ کرد و ازش حساب میبردن. مگر مسئول وضع کنونی ننه حسنه؟ نتیجه مستقیم کار اونه که ما را به این روز نشان. اشتباه نکنید، اگر رضاخان بود از آنهای دیگر بدتر میکرد. مگر همینها که حالا سر کارند پادوی او نبودند؟ چرا راه دور میرید؟ استادهای او اینجا هستند. خودش هم آلت بود، مسخره بود، یک مرتیکه حمال بود که خودش را فروخته بود. بار خودش را تا آخرین دقیقه بست، شام 30 شبش را هم کنار گذاشت، به ریش ملت خندید و با آن رسوایی دک شد. حالا هر کدام از تخم و ترکش میتونن تا 100 پشت دیگه با پول این ملت گداگشنه توی 7 اقلیم ملقوارو بزنن. آن وقت اینجور اقتضا میکرد. اگر خود رضا شاه هم اینجا بود، حالا از طرفداران 7 خط دموکراسی میشد و به بدبختی ملت سیل خون گریه میکرد. او بود که راه دزدی رو به مردم یاد داد. آخر نمیشه منکر شد که آبادیایی کرد، قشونی درست کرد. من گمان میکنم این هم سیاست خارجی بود که خواستند آبروی همه کارهای ناقصی هم که از دست ما برمی آمد به باد بدهند. شما گمان میکنید که به هر اقدامی میشد برای رفاه حال مردم و یا آبادی مملکت بود؟ فقط راه دزدی تازه‌ای به نظر مقامات عالیه میرسید و اجرا میکردن. باقیش را هم از اربابش دستور میگرفت. خودش نمیدانست چه کار میکند. اگر هم میخواست نمیتوانست. حالا هم دیر نشده. بگذارید قشون متفقین پایش را از دروازه های تهران بیرون بذاره. آن وقت هر کدام از این نظامی های 3 شهریوری برای خودشان یک رضاخانند. فقط امثال سرتیپ اللهوردی خان باید برای آن دوره زبان بگیرند. آدمهایی مثل این مرتیکه که برای یک پیاز سر میبره چطور میتونن جوانای ما را تربیت بکنن؟ برید ببینید چه دستگاهی به هم زده. پولش با پارو بالا میره. تا دیروز شپش توی جیبش
چارقاب میزد. یک مشت دزد بی سر و پا زبان بندان کردند و کارهای ما را یک جا کشاندند. خب متفقین محترم، باز خدا پدرشان را بیامرزه، با ما خوش رفتاری میکنن. مردم چی میخوان؟ نان و آب میخوان. دستمال را برداشت، دماغ محکمی گرفت. بنده میخواستم از لحاظ منافع میهم بگم. حاجی که چانهش گرم شده بود حرفش را برید. من رکگو هستم، برای همین توی زندگی عقب افتادم. وطن برای شماها سنگ و کلوخه، اما باید اول آدمهاش رو نجات داد. من تو همان دوره هم میگفتم، از کسی واهمه نداشتم. کت خدای شهر که مرغابی باشد، در آن شهر چه رسوایی باشد. یک نفر قلتشن را آوردن، هستی و نیستی خودشان را به دستش سپردن. یک دست رجاله هم دورش هی خوشرقصی کردند و سینه زدند و دمش را توی بشقاب گذاشتند تا ما را بدین روز نشاندند. کیومرث بمیره. چند بار رضاخان احضارم کرد و تکلیف کرد که شغل وزارت را قبول بکنم. من شانه خالی کردم، چون نتیجهش را میدانستم. آخر من سرم تو حساب بود. درسته که خاک تو چشم مردم پاشید، خانه های مردم را خراب کرد، املاک منو تو مازندران غصب کرد، اما مگر راه آهن را برای من و شما نکشید؟ با پول مردم کشید، اما دستورش را از اربابش گرفته بود. مگر نتیجهش را نمی بینید؟ آخر من وارد سیاستم، میدانم از کجا آب میخورد. مردم دین، ناموس و دارایی خودشان را از دست دادند. مگر نباید بچه من بعد از ما توی این آب و خاک زندگی بکنه؟ آیدی سرشار نفت دوره شاه شهید خدا بیامرز نبود، اما مردم بهتر زندگی میکردند. این نابغه همش توی مرغدانی شکار میکرد. ایلاتی که خلع سلاح شده بودند توی شکمشان مسلسل میبست. اما چرا آرارات را مشرشعانه از دست داد؟ چرا در اختلاف سرحدی افغان به ریشش خندیدن و در باب کشتیرانی فرات تو دهنی خورد؟ چرا جزیره بحرین را نتوانست بگیره؟ آنجا توی پوزی خورد، چون امر به خودش مشتبه شده بود. اما برای تمدید قرارداد نفت که تا حالا یک مادهش هم اجرا نشده جشن گرفت، مردم را رقصاند. ما نظام نداشتیم، ادای قشون را در آورده بودیم. تازه با آن همه آهن و تاب که مانور میدادند، افسرهاش سه شب گشنگی میخوردند. آن وقت توی شلوغی جنگ میخواست آذوقه به افراد برسانه. 3 شهریور خودم تانکچی دولت را بیرون دروازه شابدالعظیم دیدم که از مخزن تانک به اتومبیل فراری بنزین میفروخت. آن وقت اینها میخواستند از جان و مال و حیثیت ما دفاع بکنن. نظامی ما تا سرباز توسری میخوره، همین که درجه گرفت توسری میزنه، میدزده و دیگر شمر جلودارش نیست. این معنی قشونه یا آن وکلای پست خائن جاسوس نماینده بنده و شما بودن؟ راستی حاجی آقا، شنیدم کاندید وکالت هستید. بله آقا، به اصرار ملت، به اصرار مردم. 5000 تا رأی، ملتفت باشید، نمیگم 50,000 تا، پیش من دارید. حقیقتا اگر شما قبول وکالت بکنید که باعث افتخار ماست، به نفع ملته. بالاخره ما هم نماینده‌ای در مجلس داریم. خدا به شما توفیق بده. یک دنیا سپاسگزارم از مراهم رفقای مهربان که شامل حالم میشه. سر تا پا خجلم، نمیدانم به چه زبانی تشکر بکنم. نه حالا بهتر شده. راستی تو بازار از جنگ چی میگن؟ میخچیان به حال تأثر. شنیدم روس‌ها جلوی آلمان‌ها را گرفتن. حاجی خواست بخندد، نتوانست. من توی فیلم دیدم قشون آلمان مثل آهن و پولاد رویینتنه.
مگر کسی میتونه جلوش را بگیره؟ با خدادادگان ستیز مکن که خداداده را خدا داده. برعکس آلمان ها آنقدر از روس ها کشتن که خودشان رحمشان گرفته. همش تقصیر استالینه. مسلسل برداشته همه اهالی مملکتش را مثل گله گوسفند جلو کرده میفرسته جلوی توپ. دیگر توی روسیه آدم نمانده، همه کشته شدن. خب آلمان ها مسلمانن، دلرحیمن، با خودشان میگن چرا انقدر این بیچاره ها را بکشیم؟ خدا را خوش نمیاد. آب دهنش را فرو داد. دیروز یک مسافر از سلماس آمده بود، نقل میکرد که 2 هفته پیش هواپیماهای آلمانی آمده بودن روی شهر. بعد مردم دیدند از توی هواپیما قوطی‌های بالدار میاد به طرف خانهشان. اول ترسیدند که مبادا بمب باشه. همین که درش را واز کردند فکرش را بکنید مثلا چی آن تو بود؟ قوطی‌های سیرابی و جگرک بسیار ممتاز که توی دهن آب می شده، نه از این سیرابی های اینجا. اما همه شسته و تمیز. روی قوطی نوشته بود پاینده باد ایران، چو ایران نباشد تن من مباد. این هدیه ناقابل را به ایرانیان عزیزم تقدیم می کنم. امضا هیتلر. من قوطیش را دیدم. خب هیتلر از آن علاقه‌ای که به ایران داره میخواد دشمنهای ما رو بیرون بکنه. روس‌ها جلوی هدیه آلمان را گرفتن. اما من به شما قول میدم تا 1-2 هفته دیگه 1 نفر روسی برای نمونه زنده نیست. این هم نتیجه رژیم بلشویک. غصه نخورید. من از منابع موثق خبر دارم. همین روزها آلمان‌های خودمان وارد تهران میشن. من یک گاو دادم پروار بکنن که جلوی پای هیتلر قربانی بکنم. خب اجالتاً باید کجدار و مریض کرد. مراد سراسیمه از دالان آمد. بله قربان. امروز نهار چی داریم؟ قربان آش آماج. تو اندرون بگو که نهارشان را بخورن، منتظر من نباشن. خودت هم میری دم سقاخونه پیش کلب زلفلی، بهش میگی 5 تا سیخ جگرک ممتاز خوب واسه من کنار بذاره. اون وقت سر ظهر خبرت میکنم، میری اونها رو با نعنا و ترخون میگیری میاری. فهمیدی؟ بله قربان. مراد رفت. حاجی سینه اش را صاف کرد. میخچیان قلیان را به حاجی تعارف کرد. او هم گرفت و مشغول کشیدن شد. در این وقت آدم نوکرمعابی با لباس شیک از در وارد شد و به حاجی سلام کرد. سلام علیکم محسن خان. مدتیه که خدمت آقای مقام الوزاره، ببخشید آقای دوام الوزاره نرسیدم. احوالشان چطوره؟ اگر اجازه بدهید الان شرفیاب میشوند. به روی چشم. خواهش میکنم. محسن خان بیرون رفت و پشت سرش دوام الوزاره وارد هشتی شد. حاجی نیمه خیز بلند شد و سلام آبداری کرد. به به، خیلی مشرف فرمودید. میخچیان و زامسقه‌ای بلند شدند، اما منادی الحق سر جایش نشسته بود. حاجی جای میخچیان را به دوام الوزاره تعارف کرد. بعد از خداحافظی به میخچیان وعده داد که به وسیله تلفن معامله را قطع خواهد کرد. آنها که رفتند رو کرد به دوام الوزاره. بنده را سرافراز فرمودید. مدت هاست که خدمتتان نرسیدم. حالتان چطوره؟ میدانید که آن موضوع را درست کردم. اگر خدمتتان نرسیدم
به علت کسالت بود، فردا میرم مریض خونه. دوام الوزاره متوحش: بنده در شب نشینی سفارت چین متوجه شدم. فرمودید کسالت جزئی است، تصور کردم تا حالا رفع شده. آیا انقدر مهم بود که کار به مریض خانه کشید؟ بله، اینها همه از بدبختیه. درد بی دواست، میان خودمان باشه. این حکیم فرنگی آبها هم چیزی سرشان نمیشه. راستش من اعتقادی بهشان ندارم. پارسال اول بهار غفلت شد، یادم رفت که به عادت هر سال حجامت بکنم و آب شاتره و کاسنی بخورم. اینه که پیش خودم میگم شاید از گرمی باشه. از مسافرت اصفهان که برگشتم خیلی تکیده شدم. هرچی تقویت کردم دیگر رو نیامدم. هول و تکان، بدی راه. بالاخره یک روز صبح از خواب پا شدم، گلاب به روی شما. اول تصور کردم که بواسیر یا نواسیره. خب خیلی ها به این مرض ها دچارن و از پا در نمیان، اما نمیدانید چه درد و عذابی داره. خدا نصیب کافر نکنه. هرچی دوا درمان کردم خونکی خوردم، انگار نه انگار. دیگر به اصرار رفقا خدا به آقای جبارالسلطان توفیق بده. منو بردن پیش جالینوس الحکما. منو تو مریض خونه خوابون، معاینه کرد و همش به بنده قوت قلب داد که چیزی نیست و کار نیم ساعته. خونه که برگشتم استخاره کردم، بد آمد. اینه که چندین ماهه، اما حالا دیگر تصمیم گرفتم هرچه باد آباد. بنده با آقای جالینوس الحکما دوست صمیمی هستم. مخصوصا سفارش خواهم کرد. از آقای رئیس الوزراء هم توصیه‌ای میگیرم. بفرمایید اگر مزاحم شدم مرخص بشوم. حاجی دستمال را برداشت و فین محکمی کرد. به سر خودتان قسم، خیر خیر. برعکس با جناب عالی که گفتگو میکنم، اگر تمام غمهای دنیا را داشته باشم فراموش میکنم. لطف و مرحمت دارید. دوام الوزاره نگاه کنجکاوانه‌ای به منادی الحق کرد و گفت: اینکه بنده مزاحم شدم مقصودم اول احوال پرسی و بعد هم تشکر از اقدامات اخیر جناب عالی راجع به سرهنگ بلند پرواز بود. اجمالا خدمتتان عرض کنم که بعد از قضایای شهریور آقای سرهنگ بلند پرواز به طرز بسیار آبرومندی با نهایت خونسردی و متانت سربازان وظیفه را در لرستان خلع سلاح و تسلیم قوای متفقین کردند و به این وسیله از خونریزی بیهوده جلوگیری شد. البته در چنین مواقع به طوری شیرازی امور از هم گسیخته است که فرصت تحویل منظم اسلحه به مرکز میسر نمی شود و گویا مهمات به دست اکراد و الوار افتاده. اگرچه در مقابل صندوقها اسلحه و مهمات که شبانه مرتب میان صحرا میگذارند تا به دست بویر احمدی و قشقایی بیفتد. البته این چند قبضه تفنگ در تضمین استقلال آینده ما تأثیری نخواهد داشت. دلیل واضح این که 1 ماه بعد سرهنگ بلند پرواز به مقام سرتیبی ارتقا یافت و به اخذ مدال درجه اول نظام مفتخر شد. همچنین تقدیرنامه‌هایی برایش صادر گردید. رفتار ایشان به قدری مورد پسند مقامات عالی ایران و متفقین واقع شد که میجر جوالاسینگه با انتقال ایشان به مرکز مخالفت ورزید و آن موضوع تهمت اختلاس و قلع و قمع اشرار که البته به خاطر محترمتان مبسوقه است به کلی منتفی شد. آقا دموکراسی خوب چیزی است. حیف که ما قدرش را نمیدانستیم. در آن دوره قدر و منزلت خادم و خائن به میهن را تمیز نمیدادند. حاجی با سر تصدیق کرد. همیشه همین را گفتم. باری در ازای لطف بی پایان که درباره سرتیپ مبذول فرموده بودید، حالا بنده از طرف مشار الیه مأمورم هدیه ناقابلی که برایتان فرستاده‌اند فردا به توسط گماشته تقدیم بدارم. حاجی نگاه تندی به منادی الحق انداخت و گفت: بنده را غرق دریای خجالت فرمودید.
هرچند تا کنون زیر بار چنین تکلیف شاقی نرفتم و چیزی از کسی نپذیرفتم، ولی از آنجایی که عدم قبول بنده ممکنه باعث رنجش بشه و گمان بکنن ولکن بنده فردا در مریض خانه خواهم بود. به طوری که توضیح فرمودید عمل مختصری است که قابل بحث نمی باشد. بنده همانجا شرفیاب خواهم شد و در خدمتتان به منزل برمیگردم. مراد از در وارد شد و در دالان رفت. حاجی آقا قیافه‌اش شکفت. خدا از دهنتون بشنوه. من هر وقت به فکرش میافتم چندشم میشه. فکرش را بکنید که با این سن و سال نمیدانم امشب خوابم ببره یا نه، اما امروز میخوام تا ممکنه خودم را مشغول بکنم که یادم بره. شاید هم در اثر ناخوشیه. آیا هر کس ناخوش میشه اینطور فکر میکنه؟ امروز به همه کس حسرت میبرم، حتی یک مگس را هم که میبینم وقتی که فکر هول و هراس فردا را میکنم آرزو میکنم که کاشکی جای اون بودم. زندگی چیز عجیبیه، مثل یک صلعه به ما چسبیده، ولکن هم نیست. چرا؟ نمیدانم. این جانورها روز به روز زندگی میکنند و به فکر فردا نیستند، چیزی را احتکار نمی کنند و توقعی هم ندارند، اما زندگی به آنها هم چسبیده. یادم بچه که بودم جلوی خونمان یک بچه گربه رفت زیر گاری و کمرش شکست. ازش خون میچکید، ونگ میزد، با پنجه هاش توی گل کوچه خودش رو میکشاند. معلوم نبود به کی التماس میکرد، اما حسابی درد میکشید. پیدا بود که میخواست از خودش، از جسمش که به او چسبیده بود بگریزه و سرنوشتش رو عوض بکنه، اما میخواست زنده هم بمانه. نمیدانست که زندگی چیه، اما تنش او رو ول نمیکرد. دردش به دنبالش میومد و نمیخواست که بمیره. آخ. بله صحیح است، اما بشر آنقدر که از نیستی میترسد از مرگ نمیترسد و برای بقای وجود خودش است که متوجه عوالم معنوی و شؤونات اجتماعی شده است. کسانی هستند که به امید زندگی ابدی با رضا و رغبت مرگ را استقبال میکنند. حاجی دماغش را گرفت و دستش که آلوده شده بود با دامن عبایش پاک کرد. من هیچ وقت به این فکرها نیفتادم. ناخوشی افکار آدم رو عوض میکنه، مثل شراب مستی مخصوصی داره و همین بده. چیزهای معمولی که هر روز میدیدیم حالا جور دیگری به نظرم میآید. امروز آقای میخچیان که پهلویم نشسته بود از نگاههاش چیزهایی دستگیرم میشد. فرق آدم با حیوان اینه که آدم قبل از اینکه کمرش زیر گاری بشکنه التماس میکنه و از زندگی گدایی میکنه. قبل از اینکه زخم ورداره زخم رو حس میکنه و مثل گربه ناله میکشه. صحبتش را نکنیم. آقا چیزی نیست که من تا به حال 3 بار عمل جراحی کردم، یک کلیه‌ام را در آوردن. میدانم فکرش آدم را اذیت میکند، آن هم دفعه اول، ولی عمل شما از ختنه هم آسان تر است، آن هم شخصی مثل آقای جالینوس الحکما که در واقع اعجاز میکنند و این عمل برایش مثل آب خوردن است. بله صحبتش را نکنیم. خب از دنیا چه خبر دارید؟ مطلب قابل عرض هیچ. همین وضع مغشوشی که ملاحظه می‌فرمایید افسار گسیختگی عمومی و تشتت افکار. معروف است که دوره ظهور حضرت همه شؤونات مادی و معنوی به انحطاط و اضمحلال می‌رود. حال به رأی العین مشاهده می‌کنیم فساد اخلاقی و اجتماعی در زندگی ما ریشه دوانیده. آقا من اعتقادم از این جوانان فرنگ رفته هم سلب شد.
پریروز به دیدن پسر عم خودم آقازاده آقای سیمین دوات که تازه از اروپا وارد شده بود رفته بودم. چیزهایی میگفت و عقایدی اظهار میداشت که در حقیقت بنده متأثر شدم. حاجی شتاب زده: از جنگ چی تعریف میکرد؟ در حقیقت بنده عصبانی شدم که سوالی راجع به جنگ نکردم. این جوانان چشم گوش بسته میروند خارجه و فقط ظواهر آنجا اینها را میفریبد. وقتی که به آب و خاک و آبا و اجدادی خودشان برمیگردند یک نفر بیگانه هستند. حکایت زاغی است که خواست روش کپک را بیاموزد و راه رفتن خودش را هم فراموش کرد. حاجی با دل پر سرش را تکان داد: مثل آقا کوچک خودمان. من میفهمم که جناب عالی چی میگید. خب معقول پیش از این که فرنگ بره جوانی بود، سر به راه پا به راه. حالا یک الوات قمارباز از آب در آمده، قباحت همسرش نمیشه. جلوی من سوت میزد، سیگار میکشید و از صبح تا شام جلوی آینه خودش را بزک میکرد و یک سگ توله هم به دنبالش میانداخت و میرفت توی رقاصخونه ها. خب وظیفه پدریه. منم برای اینکه تنبیه بشه از ارث محروم کردم، اما منکر مهر و پدر و فرزندی که نمیشه شد. دلم میخواست پیش از اینکه برم مریض خونه ببینمش، اما رویم رفته فرنگ بد چیزیه. دائم الوزاره تصدیق کرد: بله. فایدهش چیست؟ رویم رفته افکار انقلابی و تنپرستی کاذب و عادات نکوییده با خودشان سوغات می آورند. خدا رحم کند. آقا این جوان که میگفتم قبل از حرکت به فرنگ بسیار محجوب و پابند آداب و سنن میهنش بود. حالا شده یک آدم بخوبریده وقیح که به تمام شعائر و مقدسات ملی ما توهین میکنه. مثلا میگفت این سرزمین روی نقشه جغرافیایی لکه حیض است، هوایش سوزان و غبارآلود، زمینش نجاستبار، آبش نجاست مایع و موجوداتش فاسد و ناقص الخلقه، مردم هم وافوری، تراخمی، از خود راضی، قضا و قدری، مرده پرست، مافنگی، مزدور، متملق و جاسوس و شاه حسینی و بلا نسبت شما بواسیری هستند. حاجی به حالت عصبانی: این جوان کافر شده، باید از آن بغل گوشش بخوانند و توبه بکنه. عقیده آقای سیمین دوات چیه؟ آقا هیچ، مرد بیحالی است، این که چیزی نیست. حرفهایی میزد که مو به تن آدم سیخ میشد. میگفت فساد نژاد ما از بچه و پیر و جوانش پیداست. همه من ادای زندگی را در آورده ایم. کاشکی ادا بود، به زندگی دهنکجی کرده ایم. اگرچه به قدر الاغ چیزی سرمان نمی شود و همیشه کلاه سرمان می رود، اما خودمان را باهوشترین مخلوق تصور می کنیم. همیشه منتظر یک قلدریم که به طور معجزه‌آسا ظهور بکند و تیزی ما را جا بگذارد. 20 سال دلغک‌های رضاخان تو سرمان زدند، حالا هم صدایمان در نمی آید و همان گربه های مردنی را جلوی ما می رقصانند. این هوش ما در هیچ یک از شؤون فرهنگی یا علمی یا اجتماعی بروز نکرده است. هنرمان لولهنگ، سازمان وزوز جگرخراش، فلسفه ما مباحثه در شکیات و سهویات و خوراکمان جگرک است. نه ذوق، نه هنر، نه شادی، همش دزدی، کلاهبرداری و روزخوانی. ما در حال تعفن و تجزیه هستیم. از صوفی و درویش و پیر و جوان و کاسبکار و گدا و همه منتر پول و مقام هستند، آن هم به طرز بیشرمانه وقیحی. مردم هر جای دنیا ممکن است که به یک چیز یا حقیقتی پایبند باشند، مگر اینجا که مسابقه پستی و رذالت را میدهند. دوره ما دوره تحقیر و اخوتف است. خیلی چیزهای دیگر هم میگفت که اینجا وطن دزدها و قاچاقها و زندان مردمانش است. هرچه این مادر مرده میهن را بزک بکنند و سرخاب و سفیداب بمالند و توی بغل یک آلکاپون بندازند دیگر فایده ندارد، چون علائم تعفن و تجزیه از سر و رویش میبارد. زمامداران امروز ما دوره شاه سلطان حسین را روسفید کردند. در تاریخ ننگ این دوره را با آب زمزم و کوثر هم نمی شود شست. ما در چاهک دنیا داریم زندگی می کنیم و مثل کرم در فقر و ناخوشی و کثافت می لولیم و به ننگین ترین طرزی در قید حیاتیم و مضحک آنجاست که تصور می کنیم بهترین زندگی را داریم. حالا حاجی آقا ملاحظه می کنید که مبانی اخلاقی و معنوی تا چه اندازه متزلزل شده؟ شاید حق به جانب رضا شاه بود.
که اغلب جوانان فرنگ رفته را از دم سرحد میگرفت، در زندان میانداخت. این حرفها بوی خون، بوی انقلاب میدهد، عاقبت خوبی ندارد. حاجی آقا عطسه کرد. دوام الوزاره گفت عافیت باشه. بله، مقصودم این بود که در اخلاق آنها سختگیری نشده. همه جوانان ما بدبین هستند، جز چند نفر که الحمدلله فرنگ در آنها سوء اثر نبخشیده و هنوز آداب و آبا و اجدادی خود را فراموش نکردند. از سرشان توی حساب است. بقیه همه بی‌اعتقادند. احترام کوچک و بزرگ ور افتاده، ایمان به زعمای قوم سست شده. من گمان میکنم که جامعه ما سیر قهقرایی میکند و اگر اقدام فوری مخصوصا از لحاظ معنوی و اخلاقی نشود، به طرف پرتگاه نیستی خواهیم رفت. عقیده شما را کاملا تقدیس میکنم. بله، من هم اینها را قدیم حس کرده بودم، اما محتاج به اقدام فوری و تقویت روحی و اخلاقی هستیم. به همین مناسبت عده کثیری بنده را نامزد وکالت کردند. اگرچه خودم هنوز تصمیم نگرفتم. خودتان تصدیق می‌فرمایید که این شغل برازنده مقام بنده نیست، اما بنده فکر کردم حالا که مصالح عالیه کشور در خطره، باید با تمام قوا مجهز شد. بعد هم وظیفه وجدانی و اخلاقی هر فرد میهم پرسته، به علاوه چشم امید مردم و امثال ماست. دوام الوزاره تف حاجی را از روی صورتش پاک کرد. من از صمیم قلب این فکر را به شما تبریک میگویم. رفقایم شاهدند. من همیشه گفتم که حاجی شخص جسور و با تصمیمی است. حیف که از دخالت در امور دولت خودداری میکند. حقیقتاً باعث افتخار ملت است که در چنین موقع هرج و مرج اشخاصی مانند جناب عالی چنین وظیفه خطیری را بر عهده بگیرند. در گوشی: آیا حاضرید که با آقای سلسله جنبان کنار بیایید؟ من ارادت غایبانه خدمت ایشان دارم، از جان و دل حاضرم، ولکن چیزی که هست، بنده 135,000 رأی دارم. میشنوید؟ 135,000 رأی ثابت مسلم. آیا ایشان تا چه حدی میتوانند، یعنی استطاعت دارند؟ بنده امروز با ایشان مذاکره خواهم کرد و نتیجه اش را عرض میکنم. راستی تقاضای کوچکی از حضرت عالی داشتم. آقای ذوالفضایل که از اشخاص با نفوذ هستند و نظر خاصی به جناب عالی دارند، مایلند نایب التوالیه آستان قدس بشوند. البته تا حدی زمینه را حاضر کردند، ولی از لحاظ تسریع میخواستم استدعا کنم، در صورتی که حاجی به دقت گوش داد و با لحن مطمئنی گفت: دیگر تمام شد. از قول من به ایشان سلام برسانید و بگید که چمدانهای سفرشان را ببندند. دیگر حرفش را نزنید. با مقامات مربوطه صحبت خواهم کرد. حاضر است در حدود 12 تا تقدیم بکند. اختیار دارید. تصدیق بفرمایید که بی‌انصافی است. این مبلغ نصف درآمد خالص و مشروع 1 ماهه آنجاست، اما با اشکالات فنی که در پیشه خودتان بهتر می‌دانید. بنده از سهم خودم چشم میپوشم و چون شما پادرمیانی کردید با 38 تا تمام میکنیم. گمان میکنم که مقدور نباشد، شاید تا 20 تا حاضر بشود. خودتان میدانید آقای تاج المتکلمین که نامزد این شغل هستند حاضرند خیلی بیشتر از اینها بپردازند. محض خاطر جناب عالی بنده با 25 تا تمام میکنم، اما به شرط اینکه این دفعه همش اسکناس 100 تومانی باشه، چون شمردنش آسان تره. حقیقتا بنده نمیدانم به شکرانه این مرحمت به چه زبان تشکرات خودم را آجی. به به، چه عجب، آقای مزلقانی نیم ساعت پیش ذکر خیر سرکار بود. مدتی است که خدمتتان نرسیدم. آقای دوام الوزاره را میشناسید؟ افتخار آشنایی ایشان را دارم. گویا همینجا در محضر حضرت عالی به این فیض عظما نائل شدم. دوست صمیمی خودم آقای خیزران نژاد را معرفی میکنم.
بعد از سلام و تعارف حاجی قلیان را برداشت، پک زد و مراد را صدا کرد و قلیان را که از حال رفته بود فرستاد در اندرون تازه کنند. مزلقانی: با آقای خیزران نژاد از این نزدیکی می‌گذشتم. اجازه بدهید ایشان را خدمتتان معرفی بکنم. پسر مرحوم شوکت الواعظین و یکی از جوانان بیالایش، پرشور و آزادیخواه است. در دوره رضاشاه به جرم جعل اکاذیب زندانی بود. بله، در خدمتتان بودم. دیدم حیف است که ایشان از درک فیض حضورتان بهره مند نشوند. این بود که بر مقام جسارت برآمدم. حاجی حرفش را برید: اختیار دارید، مشرف فرمودید. اوه. مزلقانی با قیافه متأثر: خدا بد ندهد، هنوز که سالتتان رفت نشده؟ بله، آن هم چه مرضی. بفرمایید از دست بنده چی ساخته است؟ خیلی متشکرم، فردا میرم مریض خونه. دائم الوزاره برخاست و گفت: از زیارت جناب عالی که سیر نمیشوم. با آقای سلسله جنبان راجع به آن موضوع مذاکره خواهم کرد و فردا خدمتتان خواهم رسید. سایه عالی مستدام. حاجی جابجا شد: مرحمت عالی زیاد. تهیه شده در مجله اینترنتی آوای بوف.